خوب هستید؟ بعد باعث افتخار تعطیلات سال نو در کانادا خوش گذشت؟ در خدمتتون هستم. بفرمایید. همسر شما برای ویزای کار اقدام کردن در کشور کانادا. آیا قصد دارید برگردید به کانادا؟ جناب احمدی، شما چرا کشور کانادا رو که از نظر جمهوری اسلامی یک کشور متخاصم هست برای اقامت خودتون، همسرتون و فرزندتون انتخاب کردید؟ نظرتون راجع به کانادا چیه در مقایسه با ایران؟ ایشون داره به من تهمت میزنه، حرفای بدی میزنه، ایجاد استرس میکنه و ایجاد تمام این صحبت که رو، تمام این مکالمه رو دارم ضبط میکنم. الان 3 دقیقه است که من دارم از همسر شما سوالاتی میپرسم و شما میفرمایید که من حرفای بدی به شما میزنم. بسیاری از مردم ایران خیلی مشتاقن که بدونن شما نظر واقعیتون راجع به جمهوری اسلامی چی هست؟ Yes, I'm in the airport in the depart. Yes. In the Turkish airline control. بی خود میکنی فیلم میگیری شما بابا چش کن تو فضولی کسافت چقدر تو شعوری بابا فوش نده